درود بر شما. 11 اردیبهشت ماه 1394 خورشیدی و اول می 2015 میلادی. برنامه امشب صفحه آخر رو باز اختصاص میدیم به سپاه که میدانید دوم اردیبهشت 58 رسما سپاه پاسداران تأسیس شد یا تشکیل شد. هفته پیش به اقتصاد سپاه محور ایران پرداختیم و امشب میپردازیم به بازداشتگاه های سپاه و آدمایی که این بازداشتگاه ها رو اداره میکنن یا بازجوهای اصلی این بازداشتگاه ها. پرده آخرم خواهیم داشت. سپاه پاسداران انقلاب اسلامی، بذارین عیناً بخونم، سازمانی است نظامی که به فرمان حضرت امام رضی الله عنه در دوم اردیبهشت ماه سال 1358 تشکیل شد. امروز ما میفهمیم که حقیقتاً یکی از الطاف الهی بود این معجزه گونه‌ای که در ذهن مبارک حضرت امام شکل گرفت و یک نهادی به نام سپاه پاسداران انقلاب اسلامی در دوم اردیبهشت سال 58 پا به عرصه وجود گذاشت و امروز به عنوان یک درخت تنومندی که میوه ها و ثمرات این رو آن رو نه تنها در ایران بلکه در اقصی نقاط منطقه و غرب آسیا ما شاهد این درخشش، تبلور و حضور همه جانبه این نهاد مقدس هستیم. حالا فارغ از درخشش سپاه در اقصی نقاط منطقه و غرب آسیا، در داخل ایران این نهاد نظامی چرا تو اقتصاد و سیاست و فرهنگ و هنر و همه امور مملکت و مردم دخالت میکنه؟ اصل 150 قانون اساسی جمهوری اسلامی میگه سپاه پاسداران وظیفش پاسداری از انقلاب و ارزش‌های آن است. خب پس توجیه این است که اگه تو همه مملکت سپاه باید دخالت کنه به دلیل این مسئولیتی است که اصل 150 قانون اساسی بهش داده، دفاع از انقلاب اسلامی و ارزش‌هاش. این یعنی چی؟ مشخصا یعنی دفاع از حکومت ولایت فقیه، چون اگه این حکومت نباشه که نظامی وجود نداره. منتها این سازمان نظامی چجوری میخواد از حکومت دفاع کنه؟ اون چه عرض کردم به داخل کشور مربوط میشه، فقط با سرکوب. سازمان نظامیه دیگه. چرا؟ چون اسلحه داره، تشکیلات داره، پول امکانات داره، قدرت داره با تکیه به اسلحهش، و هر کس خلاف حکومت حرفی بزنه با همین اسلحه و تشکیلات سرکوب میشه. درست میگن که کوی دانشگاه و فتنه 88 به قول خودشون با دخالت سپاه سرکوب شد. یعنی اینجا سپاه وارد مقابله با حقوق بشر میشه در داخل ایران. آزادی بیان، آزادی تجمع، اعتراض مسالمت آمیز، آزادی قلم، آزادی های مدنی دیگه. چند تا فرمانده سپاه فقط به دلیل سرکوب حقوق بشر تحریم بین المللی هن. آقای افشین ابراهیمیان، سردبیر سایت ایران بریفینگ، از طریق اسکایپ در خدمتشون هستیم. درود بر شما آقای ابراهیمیان، خوش آمدید به برنامه صفحه آخر. ببینید، من پرسش رو عرض کردم که مقدمتا خواهش میکنم که در امشب صفحه آخر این نکته رو روشن بفرمایید که فرماندهان سپاه، سپاهیایی که تحریم بین المللی هن کیان به دلیل نقض حقوق بشر؟ بله، من در خدمتتون هستم. ببین اگه کلی بخوام حساب کنیم، بیش از 62 نفر از فرماندهان ارشد سپاه پاسداران توی لیست تحریم هستن و به دلایل گوناگون. منتها اینی که بخوایم صرفا به دلیل نقض حقوق بشر و سرکوب و خفقان و کشتار و مسائل داخلی ایران این موردشون مورد توجه قرار گرفته، من میتونم 15 تا از ارشدترین مقامات نظامی سپاه پاسداران که وارد این تحریم شدن و توی حیطه این تحریم هست به خدمتتون عرض بکنم. به عنوان نمونه آقای اسماعیل احمدی مقدم، فرمانده کل نیروی انتظامی
ایران هستش که ایشون خودش سپاهی بوده، حسین الله کرم رئیس انصار حزب الله، عبدالله عراقی جانشین فرمانده خب ما مثل اینکه بهتره که از اسکایپ صرف نظر کنیم با تلفن، اگه میتونیم با آقای افشین ابراهیمیان یک ادامه این نکات رو داشته باشیم. در این فاصله خدمتون عرض بکنم که خب میگن که مثل اینکه ارتباط مجددن متصل است. آقای ابراهیمیان تشریف دارین؟ در خدمتون هستیم. خدمتون هستم اگه صدای من داشته باشید. بله بفرمایید، خواهش میکنم. بله آقای الله کرمو فرمودید، دومین فردی که فرمودین، بله بعد ادامه بفرمایید. سومین شخص عبدالله عراقی جانشین فرمانده نیروی زمینی سپاه. چهارمین شخص علی فضلی جانشین فرمانده بسیج، فرمانده سابق لشکر سید الشهدای تهران. حسین همدانی فرمانده لشکر محمد رسول الله که الان جانشین سپاه قدس هم هستش، نیروی قدس سپاه پاسداران. محمد علی جعفری فرمانده کل سپاه پاسداران ایران. علی خلیلی معاون بهداری قرارگاه سارالله سپاه تهران. خب اجازه بفرمایید تا زمانی که ارتباط تلفنی ما وصل بشه با آقای ابراهیمیان من خدمتتون عرض کنم که در ادامه برنامه البته اشاره خواهم کرد که فقط در مجلس شورای اسلامی ما در مجلس شورای اسلامی ببینید بیش از یک پنجم، بیش از 60 نماینده مجلس از 290 نماینده مجلس سپاهی هم و عده دیگر از قوه قضاییه دادستانی و اینها و عده دیگر از سازمان زندان ها و یه تعداد کمتری هم از وزارت اطلاعات. اینها در مجموع در نظر بگیرید که میشن چند نفر در مجلس، یعنی هر طرحی رو، هر لایحه‌ای رو به اصطلاح که اینها بخوان تدوین بکنن و فشار بیارن به کل ساختار حکومت و طرح کنن در قوه قانونگذاری جمهوری اسلامی ایران به راحتی میتونن این کارو بکنن. همون فقط اعضایی که در کمیسیون امنیت ملی و سیاست خارجی مجلس هستند که تعداد سپاهیای عضو کمیسیون امنیت ملی و سیاست خارجی مجلس حدود 25 نفره، همونا تعدادشون کافیه که هر طرحی رو بخوان پیش ببرن. نمونه فرض بفرمایید غیر از حالا اختلافاتی که با همدیگه دارن در به طور کلی هیئت حاکمه جناح‌های مختلفش در مورد سیاست خارجی و این ماجراهای توافق هسته‌ای و اینها، یک نمونه رو که عرض کردم اشاره خواهم کرد در ادامه برنامه، مثلا طرح معروف به امر به معروف و نهی از منکر، کیا بودن که اینو مطرح کردن؟ خب سپاه خودش مطرح میکنه در مجلس، بعد سپاه هم خودش میخواد مجریش بشه. اینجوری است که همه جا مطرح است که سپاه همه جا حالت اختاپوسوار در واقع خودش میبره و خودش میدوزه و حاکم است بر سرنوشت مملکت زیر کنترل مستقیم آقای خامنه ای. که عرض خواهم کرد چرا میگم زیر کنترل مستقیم. آقای ابراهیمیان ارتباطمون وصل با شما. بله بله من در خدمتتون هستم. خب ما به گوشیم، خواهش میکنم بفرمایید ادامه بدید. من از اول بگم خدمتتون. بفرمایید از اول بفرمایید. بله بله عذر میخوام، داشتم عرض کردم خدمتتون که حدود 15 نفر از مقامات ارشد سپاه پاسداران در لیست تحریم ایالات متحده آمریکا هستند که علاوه بر اون 60 نفر، علاوه بر اینکه در خود این 62 نفر وجود دارن که دارای پارامترها و بیت‌های مختلفی هستن، این 15 نفر صرف دارای یک بچه مشترک هستن که مال سرکوب، کشتار، خفقان و
نقل آشکار حقوق بشر به قول معروف میگینا در پروندهشون هست و دستشون به خون خیلی ها آغشته شده و این کارو کردن. این لیست رو من خدمتتون عرض میکنم به ترتیب از بالا به پایین: اسماعیل احمدی مقدم، فرمانده نیروی انتظامی تهران، حسین الله کرم، رئیس انصار حزب الله، عبدالله عراقی، جانشین فرمانده نیروی زمینی سپاه، علی فضلی، جانشین فرمانده بسیج، فرمانده سابق لشکر فید و شهدای تهران، حسین همدانی، فرمانده لشکر محمد رسول الله و معاون الان نیروی قدس سپاه پاسداران، محمد علی جعفری، فرمانده کل سپاه پاسداران ایران، علی خلیلی، معاون بهداری قرارگاه سالار سپاه پاسداران، بهرام حسینی مطلق، فرمانده لشکر فید و شهدای استان تهران، نهمین نفر محمد رضا نقدی، رئیس سازمان بسیج مستضعفین، شخص بعدی آقای حسین طائب، فرمانده سابق بسیج تا مهر ماه 88 و معاون اطلاعات سپاه پاسداران، محمد حجازی، فرمانده قرارگاه سالار سپاه پاسداران انقلاب اسلامی، یدالله جوانی، رئیس اداره سیاسی سپاه پاسداران، 13 نفر بهروز کمالیان، مدیر گروه امنیت سایبری آشیانه که اینا کلا از این مجموعه سپاه پاسداران هستن و در فضای مجازی کار میکنن، 14 نفر مرتضی تمدن، استاندار تهران و از اعضای سپاه پاسداران انقلاب اسلامی، و شخص آخر کسی نیست جز آقای قاسم سلیمانی، فرمانده نیروی قدس سپاه پاسداران که ید طولایی در خفقان و کشتار نیروهای داخلی اعضای اپوزیسیون، ربایش اونها، سرکوبها، دستگیریهای نهان و همچنین سرور تروریست به خارج از کشور دارند. البته این 15 نفر عرض کردم فارغ از اون لیست 62 نفره ای هستش که حاوی افراد سرشناس و رده های نظامی بالای سپاه پاسداران و بیش از 30 شرکت شناخته شده که همگی زیر شاخه سپاه پاسداران با نام های گوناگون هستند. بسیار بسیار ممنون از شما. خب اینایی که تحریما، حالا با دلایلی که شما فرمودید آقای ابراهیمیان، اینایی که تحریم هستن هم خودشون قاعدتا نمیتونن سفر خارجی برن و هم احیانا دارایی های اگر به نام خودشون هست این دارایی ها مسدود است در کشورهای خارج، یعنی اگر به سفر خارجی در کشور دیگه برن بازداشت میشن یا اون کشور به هر حال استنتاق می شود. حالا آقای قاسم سلیمانی ویژگی دارد در عراق که وضعیتش متفاوته، به هر حال مورد دقیقاً به همین شکل آقای فرانکی عزیز. اینا اولا طبق خود قوانین سپاه پاسداران و اون نهاد امنیتی داخل خود سپاه پاسداران که ضد اطلاعات بهش میگن، حق استفاده از پاسپورت برای سفرهای آزاد خارجی رو ندارن از برای سپاه پاسداران. منتها فرمانده های ارشد معمولا با نامهای مستعار، با پاسپورت های مستعار در سفرهای مختلف به جاهای مختلف کشور میرن. منتها با توجه به وضعیت این تحریم، اینا افراد شناخته شده ای هستن که اسمشون، عکسشون، مشخصاتشون و حتی صورت جلسه و ریز مقدار دارایی هاشون همگی برابر شده و با توجه به اسناد و مدارک وجود داره و حق سفر به کشورهای خارجی نداره. منتها با توجه به اینکه یکی از نیروهای زیرشاخه سپاه پاسداران نیروی قدس سپاه پاسداران هست که واحد برون مرزی خود سپاه پاسداران هستش، بخشی از مأموریت خود نیروی قدس سپاه پاسداران تراول یا جابجا کردن نیروهایی هست که مورد نیازش هست به کشورهای مختلف منطقه برای کارهای تروریستی، جمع‌آوری اطلاعات و از این قبیل مسائل انجام میدن و به عهده داره. بسیار بسیار سپاسگزار آقای افشین ابراهیمیان که از ایالت واشنگتن در غرب آمریکا در خدمتشون بودیم. روزتون بخیر، شبتون بخیر آقای ابراهیمیان عزیز. بله، طبق اصل 110 قانون اساسی جمهوری اسلامی فرمانده کل سپاه پاسداران رو رهبر تعیین میکنه. دو نهاد هست در اون سپاه که از فرماندهی سپاه مستقلن و فقط به رهبر گزارش میدن. اینا گرچه در اون سپاهن ولی گزارش به فرماندهی سپاه نمیدن، به رهبر میدن. یکی حوزه نمایندگی ولی فقیه و یکی سازمان حفاظت اطلاعات سپاه که فرماندهش هم خود رهبر تعیین میکنه. یعنی هر چی در حوزه نقض حقوق بشر که به اطلاعات و امنیت مربوط باشه مسئولش نه غیر مستقیم، مستقیم خود رهبره. حالا یه ده از این سپاهی های ارشد
میان میشن نماینده مجلس، یعنی قوه قانونگذاری هم عرض کردم سپاه دستش میگیره. که گفتم چند تا نماینده الان سپاهی هن؟ بیش از 60 تا سپاهی نماینده هن، 25 تاشون عرض کردم تو کمیسیون امنیت ملی هن. فقط ببینید وقتی یک پنجم، بیش از یک پنجم تعداد کل نماینده های مجلس از سپاه پاسداران و مدیریت زندان ها اومده باشن و یه چند تاشون هم از قوه قضاییه و وزارت اطلاعات، خب نتیجه چه میشود؟ نتیجه میشه تصویب قانون امر به معروف و نهی از منکر که اینقدر مشکل ساز بود واسه خودشون که حتی شورای نگهبان ردش کرد. سپاه که مجلس رو قبضه کنه وقتی پرونده های مهم جنایت و سرکوب و نقض حقوق بشر بره مجلس، نتیجهش میشه مثل نتیجه‌ای که برای پرونده مثلا ستار بهشتی درست کردن، کارگر تنها نوناور خانواده که تو وبلاگ شخصیش چیزایی نوشته بود که آقایون خوششون نیومده بود، سال 91 میگیرنش، 4 روز بعد از اینکه گرفتنش جنازه‌اش میاد بیرون. مجلس بستن پرونده ستار بهشتی رو مدیریت میکنه، گزارش قتل میشود در اثر شوک روحی، یعنی شکنجه‌ای در کار نبود. 41 زندانی بند 350 اوین گزارش دادن که ستار بهشتی رو آشولاش بردن یه شب تو بند عمومی، بعد رو بدنش پر جای شکنجه. چرا پرونده رو ماسمالی کردن مجلسی ها؟ خب وقتی آدم هایی مثل منصور حقیقت پور سپاهی میشه نایب رئیس کمیسیون امنیت ملی مجلس، مگه میشه بره دنبال روایت شفاف حقیقت و محکوم کردن قاتلایی که خودشون مال نیروی انتظامیان و در شرایط ویژه زیر نظر سپاهن؟ چاقو که نمیتونه دست خودشو ببره. وقتی عضو یک نهاد سرکوب میشه نماینده مجلس، از چی دفاع میکنه تو مجلس؟ از همون وظیفه‌ای که سپاه رو دوشش گذاشته، دفاع از ارزش‌های انقلاب اسلامی. خب همه این وبلاگ نویسایی که مثل ستار بهشتی مخالف ارزش‌های سپاهن و درگیری‌های سال 88 و 89 رو دیدن، میشن ضد انقلاب و ضد ارزش‌های نظام. مگه تو مجلس هشتم نبود بارها نمایندگان محترم مجلس شعار مرگ بر موسوی کروبی خاتمی دادن؟ طبق قوانین خودشون مگه حکم اعدام نباید با محاکمه در قوه قضاییه و توسط قوه قضاییه صادر بشه؟ این نماینده ها که مثلا قوه قانونگذاری مملکتن چجوری میان شعار مرگ بر این و مرگ بر اون میدن؟ چون سپاهه. سپاهی هر جا باشه باید پاسدار ارزش‌های انقلاب باشه. موسوی کروبی و خاتمی هم ضد ارزش‌های انقلاب سپاه عمل کردن، پس شعار مرده باد بدیم. حالا خودمون قانونگذاریم، خب باش. سپاهی هستیم. اول سپاهی هستیم، بعد نماینده مجلسیم یا هر کار دیگه ای داریم. اینه داستان. ستار بهشتی تو زندان فتا کشته میشه. خود آقایونی که گفتن ستار در اثر شکنجه نمرده، گفتن که زندان فتا غیر قانونی بوده. خب چرا غیر قانونی بوده؟ ماده 24 آیین‌نامه اجرایی سازمان زندان‌ها و اقدامات تأمینی و تربیتی کشور: تأسیس، احداث و اداره زندان‌ها و بازداشتگاه‌ها به طور انحصاری در اختیار سازمان زندان‌ها است و مراجع قضایی، اجرایی، اطلاعاتی، نظامی و انتظامی از داشتن زندان و بازداشتگاه اختصاصی ممنوع می‌باشند. پس چرا این همه زندان داره سپاه؟ این همه بازداشتگاه داره؟ یعنی که ممنوعه که قانونن. در خدمت آقای امیر فرشاد ابراهیمی هستیم، روزنامه‌نگار و دبیر سیاسی سابق انصار حزب الله. آقای ابراهیمی خوش آمدید به برنامه امشب صفحه آخر. زنده باشید. از تشکر دارم از حضورتون و سلام دارم خدمت بینندگان عزیزتون. ابتدای کلامم لازم میدونم روز جهانی کارگر رو به همه کارگران و فعالین مدنی تبریک بگم. درود بر شما. اجازه بفرمایید که یکی دو تا پرسش از دوستان فیسبوک صفحه آخر پخش کنیم، بعد برگردیم خدمت شما. علت وجود بازداشتگاه‌های مخفی چیه؟ چرا اصلا باید مخفی باشه وقتی همه چیز دست سپاه هست و سپاه تحت حمایت کامل شخصی که قانوناً قدرت مطلقه داره؟ این مخفی کاری‌ها برای چیه؟ اصلا چرا باید نهادی مانند سپاه بازداشتگاه داشته باشه؟ در شرایطی که تمام سرداران سپاه در مشاغل حساسی هستند و شاید تمام قوه قضاییه رو در اختیار دارند، چرا حداقل برای ظاهرسازی هم که شده اینجور مراکز رو به سازمان زندان‌ها واگذار نمی‌کنند؟
خب آقای ابراهیمی خواهش می‌کنم بفرمایید. زنده باشین. سوال اول دوست عزیزم بود که اصلا چرا سپاه باید بازداشتگاه مخفی داشته باشه، و سوال دوم هم همینه که حالا یه جوری مکمل سوال اوله که چرا در حالی که همه کشور دست سپاه، سپاه باید اصلا کار امنیتی بکنه یا کار نظامی بکنه. نکنید ما حالا اگه نخوایم خیلی کلی وارد بحث‌های جدلی و بحث‌های تاریخی بشیم، این خاصیت همه کشورهای توتالیتره. شما نگاه کنید در کره شمالی هم که نگاه کنید، الان 4 ارتش، 4 نیروی نظامی داره که هر کدومشون ضد نقیض همدیگه هستن. و اینکه حالا سپاه چرا اومده اصلا کار امنیتی میکنه، چرا اومده بازداشتگاه داره، ما میبینیم که در دولت خب طبق قانون اساسی ما یک وزارت اطلاعات داریم و یک نیروی انتظامی، که حالا نیروی انتظامی هم میشود گفت در بعضی موارد و در بسیاری جاها هم عرض و موازی با وزارت اطلاعات، اون هم کار امنیتی میکنه، به هر جهت کار پلیسی میکنه. بعد میایم میبینیم دوباره تو دل همون نیروی انتظامی حفاظت اطلاعات داریم، علارغم همه اینها سپاه دوباره کار اطلاعاتی میکنه، دوباره در دل خود سپاه ما یه حفاظت اطلاعات داریم، دوباره در دل حفاظت اطلاعات مثلا حوزه نمایندگی ولی فقیه داریم، در کنار اینها معاونت اطلاعات سپاه داریم، و اینها همش در یک تعریف کلی درسته که حالا بخش اعظمی از سازماندهی سیاسی کشور، اقتصادی کشور، نظامی کشور و قضایی مقننه، همه اینها حضور نیروهای سپاهی درش هست. اما من به شخصه خودم با توجه به اینکه میایم نگاه میکنیم و میبینیم تجربه گذشته هم نگاه میکنیم، همه اینها حاکی از عدم اعتماده. این حاکی از عدم اعتماد خیلی جا هم خودشو بروز داده و نشون داده، کما اینکه در ماه گذشته طبق گزارشی که واشنگتن تایمز هم نوشت که حزب الله لبنان میاد وقتی که بررسی میکنه، خدمت شما عرض بکنم، علل کشته شدن جهاد مغنیه رو، میبینه که چند نفوذی در حزب الله لبنان بوده. وقتی که میان این باند رو شناسایی میکنن، تا مسئول دفتر آقای نقدی در سازمان بسیج مستضعفین دامنه ها شناسایی میشه، و دیدیم که خب برجد مسئول دفترش میگن که بازداشت شده. بعضی از اخبار غیر رسمی هم خبر از اعدام ایشون میدن. یعنی میخوام بگم این حاکی از عدم اعتماد و این ریزش که حالا در سپاه هست و حالا رویش هم درش هست، منکر اون نیستیم، این ریزش و این عدم اعتماد با توجه به این که مأموریتی که به سپاه محول شده خب مأموریت خاص و حساسیه، باعث میشه که ما امروز وقتی که به بخش سپاه پاسداران، بالاخص بخش امنیتیش و حفاظت اطلاعاتش نگاه میکنیم، دوچار یعنی یک شبکه تار عنکبوتی میبینیم که این در دل خودش بازداشتگاه داره، بازجو داره. و حالا اینها اومدن از بخش ضابط قضایی هم استفاده کردن، خب علارغم، حالا من نمیخوام بگم که این کار درسته، علارغم وجود قوانین قضایی کشور اومدن این از این یک کلاه شرعی ساختن برای خودشون که وجود بازداشتگاهاشون رو توجیه میکنن. و حالا چقدر بازداشتگاه و اینا دارن که ما حالا در ادامه بحث بهش میرسیم. اما اصلی ترین دلیل جان، بگین اصلی ترین دلیل رو بگین. اصلی ترین دلیلی که سپاه وارد بخش امنیتی شده، من این در یک نگاهی که داشته باشیم، اینه که حاکمیت، حالا به قول شما پیشوا یا فرمانده کل قوا، رهبر جمهوری اسلامی، حاکی از عدم اعتماد رهبر به مابقی دستگاه‌هایی که برابر قانون اساسی جمهوری اسلامی موظف هستن به اعمال کار اطلاعاتی و امنیتی. خب ببینید، درباره بازداشتگاه‌ها حالا میخوام ازتون بپرسم، مشخصا یه تعداد بازداشتگاه‌های مخفی هست، پنهان هست، که خب به همین دلیل اینها رو نمیاد سپاه مطرح بکنه، و به همین دلیل هم بحث قانونی بودن غیر قانونی بودنش دیگه مطرح نیست، رو نیست که بیاد کسی بحث بکنه بگه آقا شما این زندان رو دارید مثلا فلان و غیر قانونیه. ولی بعضی از بازداشتگاه های سپاه که یکیش هم داخل خود اوینه برای مثال، این آشکاره که مال سپاهه. از طرف دیگه قانون جمهوری اسلامی، و من خوندم دیگه، مال
قانون تأمینی زندان ها اجازه نمیده به سپاه یا هر نیروی دیگه، به قوه قضاییه، به وزارت اطلاعات که زندان داشته باشن. من میدونم که این پرسش رو باید از مسئولان جمهوری اسلامی کرد نه از شما، ولی به هر حال باز خواستم اشاره بکنم به این موضوع. وقتی که شما، خواهشم این از پرسش مشخص امشب، وقتی که شما به بازداشتگاه های پنهان و آشکار سپاه بپردازیم، به هر حال دست مردم میاد که اصلا قانون چقدر فشله به قول مسئولان جمهوری اسلامی در ایران. ما اگه امشب بتونیم در این فرصت باقی مانده فقط به تهران برسیم، هنر کردیم. بازداشتگاه سپاه تو شهرستانا رو میذاریم برای فرصت مناسب دیگه. در تهران خواهش میکنم آقای ابراهیمی بفرمایید. ناکنید به طور مثال در تهران، البته که ما وقتی که داریم میگیم بازداشتگاه های مخفی، طبیعتاً وقتی که صحبت از بازداشتگاه مخفی میشه، خب مخفی رو نه من میدونم نه شما و نه خیلی دیگه. وضعیت امروز به گونه ای شده که بسیاری از بازداشتگاه های غیرقانونی سپاه، بازداشتگاه هایی که حالا به نوعی مخفی بودن، به واسطه یه رفت آمد زندانیان سیاسی، فعالین سیاسی، فعالین مدنی، انقدر این رفت آمد به این بازداشتگاه های مخفی زیاد شده با توجه به شواهد، با توجه به قرائن، امروز دیگه ما یک آمار بلندی داریم از زندان های غیرقانونی و مخفی سپاه. اما در دولت ششم با پیگیری هایی که آقای مهندس موسوی کردن، خدمت شما عرض کنم که تونستن دست کم از میان این بازداشتگاه ها یک بازداشتگاه مهندس موسوی خوینی رو میفرمایید، موسوی خوینی، بله بله، نماینده مجلس بودم، بله نماینده مجلس. طبق اون قانونی که شما قرائت کردید، هیچ نهادی، نهاد امنیتی، انتظامی و سیاسی و قضایی حق داشتن بازداشتگاه نداره، مگر بر این که آیین‌نامه های سازمان زندان ها رو رعایت بکنه، زندان به صورت زندان قانونی باشه و دارای تابلو و شناسنامه باشه و در بالای تابلو هم نام سازمان زندان ها و اقدامات تأمینی کشور قید بشه. امروز از این لیست بلند بالایی که بنده الان خدمت شما میخونم که فقط در تهران هست، تنها یک زندان سپاه دارای شناسنامه هست که قوانین و آیین‌نامه های موجود در زندان، موجود زندان درش رعایت میشه. مثلا سالن ملاقات داره، سالن مثلا هواخوری داره که اون زندان 66 سپاه پاسداران هست. زندان 66 سپاه پاسداران در انتهای اتوبان تختی در نزدیکی، خدمت شما عرض کنم، گورستان زرتشتیان تهران، که گورستانی که البته الان دیگه ظاهرا دیگه اقدامی درش انجام میشه و سپاه مثل که اونجا هم صاحب شده. این تنها زندانیه که به طور رسمی سازمان زندان ها و قوه قضاییه برای سپاه مجاز دونستن که در این زندان، زندان سربازان فراری هستن، خدمت شما عرض کنم، اقدام با سرباز پاسدارایی که تخلف‌های انضباطی انجام میدن و همچنین زندانیان سیاسی مشهور، به عنوان مثال آیت الله میلانی در این زندان فوت کرد، مصطفی کاظمی و مهداد عالی خانی از متهمین نامدار قتل‌های زنجیره‌ای در این زندان بودن، مدت کوتاهی سعید عسکر در این زندان بود. این تنها زندانیه که سپاه پاسداران به صورت قانونی و رسمی، چرا؟ چون حالا با همون که خدمتتون گفتم، با کلاه شرعی و زیرهای قانونی که اینا تونستن پیدا بکنن، سپاه خودش رو به عنوان ضابط قضایی شناخته و مجاز دونسته که این زندان رو داشته باشه. اما زندان‌های دیگه‌ای که تمامی اینها غیر قانونی هستن، مخفی هستن و اصلا وجودشون فقط و فقط برای سرکوب فعالین مدنی و سیاسی و قصد لحاظ بیان هست، که معروفترین بعد از 66 معروفترین و قدیمی ترین زندان، زندان 59 سپاه پاسداران. زندان 59 در پادگان ولیعصر، یعنی ضلع جنوبی فرماندهی نیروی هوایی سپاه که الان شده نیروی فرماندهی هوافضای سپاه پاسداران، در اونجا هستش که این زندان از قدیمی ترین زندان ها، سابقه تشکیل این زندان هم برمیگرده به زمانی که سپاه پاسداران در همون ابتدای فعالیت خودش و ابتدای کار خودش، کار برخورد با زندان، با عوامل حزب توده رو داشت و احتیاج به یک زندان داشتن که این زندان رو به صورت موقت همون موقع ساختن. بعد از اون داستان هم این زندان برای مدت زیادی تحویل دژبان مرکز، دژبان کل سپاه پاسداران بود،
تا خدمت شما عرض کنم حوالی سال 74، از 74 به بعد دیگه کم کم ما جست و گریخته رد پای فعالین سیاسی و دانشجویان سیاسی که در زندان بودن رو میدیم که حالا به عنوان مثلا خیلی ها نمیتونیم بگیم که مثلا معروف ترین زندان 59 کی بود، اما از معروف ترین گروه هایی که وارد این زندان شدن و مدت مدیدی هم بودن میتونیم به اون پرونده ملی مذهبی ها اشاره بکنیم که سپاه پاسداران کار برخورد با اونا رو آغاز کرد و تمام از جمله مرحوم صحابی و خیلی از دوستان دیگه در این زندان بودن. بعد از زندان 59 سپاه من دیگه اینجا تقدم و تأخر قدیمی بودن و جدید بودن زندان ها رو میذارم کنار بر اساس معروفیتش صحبت میکنم. و جالبه و مهمه برای بعضی از بینندگان که بدانند که این زندان مثل همین 59 که شما اشاره کردین دهه 60 ساخته میشه، که بدونن همین قدیمی بودنشون و جدید بودنشون یا به هر حال حدود زمانی که اینا درست میشن این زندان ها، هر کدومو که احیانا آگاهی دارین ازش بفرمایین خوبه. خواهش میکنم بفرمایین. چشم بنا کنیم. حالا اگه بخوایم بحث زندان 59 کامل تر کنیم، زندان 59 هم که گفتم در خیابان در پادگان ولیعصر سپاه هست. این پادگان ولیعصر سپاه همون موقعی که اینها اومدن کار برخورد با عوامل حزب توده رو به سپاه واگذار کردن، گشت های سپاه داشت به اسم گشت سارالله که افرادی رو که این گشت سارالله مورد بازداشت های کوتاه مدت قرار میداد در همین زندان بود. بعد از این هم زندان قرار بود تحویل دژوان سپاه بشه که خب کارش کلن کار سنفی و انضباطی بود، اما خب میبینیم که حالا امروز دست اینم بگم که بعضی از این زندان ها همه اینها دست یک نهاد نیست. به عنوان مثال زندان 59 دست معاونت اطلاعات سپاه پاسداران، زندان 66 که قبلتر خدمتتون عرض کردم اون دست سازمان حفاظت اطلاعات سپاه پاسداران. بعد از این دو زندانی که خدمتتون گفتم، میگم حالا دیگه اینجا به معروفیتشون ما بیشتر اشاره میکنیم تا به قدمتشون، زندان داخل قرارگاه سارالله تهران هست که در خیابون سئول هست. قرارگاه سارالله تهران خب دیگه معرف حضور همه و از جمله بینندگان از شما هم هست. قرارگاه مقدم امنیتی تهران هست. مشخصا اسم این بازداشتگاه چیه؟ این که تو خیابون سئول معروف با بازداشتگاه به خدمتش نه به بازداشتگاه سئول نیست، اون یک بازداشتگاه دیگه ای که بهش میگن بازداشتگاه عقبایی که مشترکه، حالا اونم میرسیم بهش. این بازداشتگاه در داخل قرارگاه سارالله تهران هست و خدمت شما عرض بکنم که به طور مشخص بهش میگن بازداشتگاه سارالله. آقای طائب مدتی از فرماندهان این بازداشتگاه بود، از معروفترین بازجویان این بازداشتگاه در حالا ایامی که اعتراضات سال 68 انجام شد آقای رضا سراج از معروفترین بازجویان و مسئولین بازداشتگاه بود. حسین طائب و رضا سراج میگین؟ بله حسین طائب میگین یا میگین؟ بله حسین طائب. بله حسین طائب و رضا سراج. بله خب خدمت شما عرض کنم میشه گفتش که دیگه اینجا ما وارد این زندان ها میشیم. واقعا من به نوعی خودم اصلا احساس میکنم که بگیم معروف ترین زندان، خب وضعیت زندان معلومه و خیلی از افراد اونجا زندان بودن، اما از مشهورترین زندانیانی که در ایام پس از انتخابات سال 88 در بازداشتگاه سارالله بودن میتونیم به خانم ترانه موسوی اسم ببریم که گفته میشه در همون زندان کشته شده. بعد از زندان سارالله ما بازداشتگاه بعثت رو داریم. بازداشتگاه بعثت که حالا به بازداشتگاه نمسا هم معروفه، نیروی مقاومت بسیج سپاه پاسداران، در اتوبان افسریه یا همون اتوبان بسیج هست، پایین خدمت شما عرض کنم خونه های سازمانی نیروی هوایی قصر فیروزه یا شهرک شهید شجاعی. اونجا ما ستاد فرماندهی نیروی مقاومت رو داریم که حالا امروز تبدیل شده به سازمان بسیج مستضعفین. این بازداشتگاه در اونجاست. قدمت این بازداشتگاه هم برمیگرده به زمان جنگ که خدمت شما عرض کنم اینجا لشکر 21 قبل از این ساخت این محل امروزی سازمان نمسا، خدمت شما عرض کنم لشکر 21 حمزه بود و این یک بازداشتگاهی داشته، بازداشتگاه انضباطی. حالا اگه بخوایم به پیشتر اونم اشاره بکنیم، زمان این قبل از انقلاب این مکان گارد جاویدان بود و کما اینکه مثل خیلی از پادگان‌های نظامی یک بازداشتگاه نظامی و انضباطی برای خودشون داشتن که از سال
88 یعنی در همون کوران حوادث اتفاقات بعد از انتخابات اینها اینقدر کم بود کردن، ابتدا با کانکس شروع به ساختن خدمت شما عرض کنم سلول های انفرادی و عمومی کردن و الحمدلله در این زمینه هم خیلی فعال هستن و دستشون هم به سرعت کار میکنه. در همون چند ماه اخیر پس از انتخابات سال 88 بازداشتگاهی ساختن که بنابر گفته بعضی از حالا محافل رسمی که طبیعتاً نیست، محافل غیر رسمی، میگن 300 سلول انفرادی در این بازداشتگاه وجود داره. باز اگه بخوایم اشاره بکنیم در بازداشتگاه بهسد، کسان در بازداشتگاه بهسد، باز به عنوان مثال اگر بخوایم به طور مشخص اشاره بکنیم که معروف ترین زندانی که مدتی در اینجا بازداشت بوده و بعد به کهریزک فرستاده شد و در اونجا کشته شد، آقای روح الامین بود. بعد از بازداشتگاه سارالله بازداشتگاه دیگه ای هست که حالا مثلا بی خودم جوک و طنز هستن این قضیه، که معروف هست به بازداشتگاه مقاومت. بازداشتگاه مقاومت در محل سابق لشکر 27 تهران هست که اونجا دهکده ساختن به اسم دهکده مقاومت. 4 سال پیش صدا و سیما تصمیم گرفته بود یک سریال درست بکنه که برای اینکه توان سایبری و نظامی نیروی انتظامی و خدمت شما عرض کنم اطلاعات رو نشون بده، اینا اومدن اقدام به ساخت یک زندان کردن برای تهیه این فیلم سینمایی و این سریال سینمایی. بعد از اینکه سریال تموم شد دلشون نیومد اینجا رو خراب کنن، همون لوکیشن رو برداشتن قبض و بست دادن و تبدیلش کردن به بازداشتگاه مقاومت و زندان مقاومت. این زندان مقاومت هم از معدود زندان‌هایی که درسته که غیر قانونیه، ولی ما میبینیم که در خیلی از مانورهایی که سپاه منطقه تهران انجام میده، در مثلا در آرام کردن، در سرکوب تجمعات غیر قانونی، من خودم چند بار در خبرگزاری فارس دیدم که عکس این بازداشتگاه رو نشون میدن و به عنوان بازداشتگاه است. البته گفته میشه که این زندان مقاومت در حالت عادی به عنوان یک زندان آموزشی به کار میره در دهکده مقاومت، ولی ما در سال 80 در قبل تر از اون هم سال 88 اشتباه گفتم خدمتتون، در قبل تر از اون هم چندین و چند مورد من از خبرگزاری حقوق بشر شنیدم که عنوان شده بود که در بازداشتگاه مقاومت هستن. خدمت شما عرض کنم بند دوی الف زندان آبین که دیگه از حروم نشمس اصلا احتیاج به یه بار دیگه اگه این نشانی نقشه ببخشید دوستان در اتاق فرمان، اگه یه بار دیگه این نقشه زندان مقاومت رو، بازداشتگاه مقاومت رو نشون بدیم که معلوم بشه کجای تهران هست، خیلی خیلی ازتون ممنون میشم. بفرمایید آقای. در محل سابق لشکر 27 تهران بالاتر از استوانی این زندان مقاومت هست. اما خب بند دو الف که یک سالونیه که در اختیار سپاه پاسداران هست، اصلا هم مخفیانه نیست و خیلی علنی هست و توجیهشون هم اینه که این بند دو الف زیر نظر سازمان زندان ها هست، که تا حدودی هم البته میتونه درست باشه، کما اینکه مثلا وزارت اطلاعات هم بند 209 رو در زندان وین داره که اون هم زیر مجموعه سازمان زندان هاست، اما عملا این گونه نیست. ما افراد بسیار زیادی رو میشناسیم که در بند 209 وزارت اطلاعات یا در بند دو الف هستن، مدت طولانی هم بازداشت هستن، اما نه قوه قضاییه به عنوان مقام اول قضایی کشور و نه سازمان زندان ها از وجود این زندانیان در این سالن خبر نداره. بند دوی الف درسته که در داخل زندان اوین وجود داره، اما ورود و خروج زندانیان، نحوه بازجویی، حتی تغذیه اونها با بقیه زندان هایی که در زندان اوین هستن فرق میکنه. بسیار از زندانیان که در این بند دوی الف بودن که خب در پس از سالهای 88 هم تعدادشون کم نیست، بسیار زیاد هست، میتونن شهادت بدن که حتی غذایی که زندانیان زندان اوین میخورن با غذایی که زندانیان بند دوی الف میخورن فرق میکنه، کما اینکه اصلا سیستم سازمانی اینها فرق میکنه. بعد از بند دوی الف بد نیست به زندان زندانیای بند دوی الف مشهورترینشون احیانا که
روشن‌تر بشه برای بیننده‌ها. والا نمیشه گفت. خدمت شما عرض کنم نمیشه گفتش که مشهورترین زندانی چیه، چون تعداد زیاد. اما همین اولین نفری که الان به ذهن من اومد جناب آقای محمد نوریزاد، آقای دکتر نوریزاد هستن. خدمت شما عرض کنم آقای تبرزدی هستن. خیلی از افراد هستن در بند دوی الف نمیتونیم به جرات بگیم. میشود گفت غالب و اغلب کسانی که در اعتراضات پس از سال 88 بازداشت شدن به نحوی از آنها حتی اگر شده یک چند روزی هم در این زندان رفت آمد داشتن در زندان بند دوی الف. اما معذرت میخوام، ببخشید، عذر میخوام، قطع میکنم صحبتتون های ابراهیمی. ببینید وقتی که مثلا بند دوی الف مال سپاه زندانی است که همینطور که شما فرمودین دست سپاه پاسدارانه، یعنی اینکه و قوه قضاییه هم حتی درش دخالت نداره، یعنی اینکه هم بازداشت افراد، هم شمار روزها یا ماهای بازداشت، هم احیانا زمانی که یعنی کار بازجوییشون و هر چیزی که اسمشو میذارن تنبیه زندانی براشون تموم بشه، تازه اون زمان هست که اولا اینا هیچ قانونی براش مسلط نیست، هر کاری دلشون بخواد میکنن، حتی به لحاظ تعداد روزها یا ماهای بازداشت. و بعد که کارشون تموم شد با زندانی، اون وقت تحویل قوه قضاییه میدن این زندانی رو، تحویل سازمان زندان ها میدن. چجوریه داستان؟ دقیقا هم که شما کنید برابر قانون مصوب، هر زندانی به محض اینکه بازداشت میشه و پاش به زندان و یا بازداشتگاه میرسه، اصطلاحی دارن بهش میگن کارت و عکس، میره اونجا داره شماره کلاسه میشه، ازش انگوش نگاری میگیرن، حالا یک پلاکی هم گردنش میدادن که شماره کلاسه زندانیه، و این به عنوان یک زندانی مشخص در بخشی از زندانهای زیر نظر سازمان زندانها دوران حبس خودش و یا دوران بازداشت خودش رو طی میکنه. اما در بند دوی الف و خدمت شما عرض کنم بند 209 که در اختیار وزارت اطلاعاته و بند 240 که در اختیار نیروی انتظامیه، در هیچ کدوم از این سه بند این مسائل رعایت نمیشه. زندانی رو شبونه روزانه، حالا هر موقعی، با یه ماشین ون های سی چیزی میارن داخل بند، با چشمن میبرنشون داخل، اون اونجا هست، هر اتفاقی که حالا قراره برش بیفته، بازجویی، شکنجه، هر چی انجام میشه. آخر کار که حالا یا قاضی دستور به آزادیش میده، یا قاضی دستور به ادامه زندانش میده، یا طبق قانون این محکوم میشه یا محکوم نمیشه، یعنی دقیقا روز آخر تازه بند دوی الف افسر نگهبانش مسئول بند، حالا هر کسی مسئول، اون کارشناس اون پرونده، میاره زندانی رو تحویل دادیاری زندان اوین میده، ازش انگوش نگاری میکنن، تازه ایشون میشه یک زندانی رسمی، حالا یا فرداش آزاد میشه یا اینکه میبرنش داخل بندهای عمومی زندان اوین. هیچ گونه نظارتی از سوی سازمان زندانها، حالا اگر بگیم که واقعا در زندانهای حتی مسبب سازمان زندانها هم نظارت هست، به روی این دست کم سه زندانی که در داخل زندان اوین هستن و طبق قانون دارای تابلو سازمان زندانها و اقدامات تأمینی و تربیتی کشور هستند، هیچ گونه نظارتی برش نیست. از هر و من شمس ترینش هم همین داستان انگوش نگاریه که و بند دوی الف زیر نظر بند دوی الف زیر نظر حفاظت اطلاعات سپاهه. بند دوی الف زیر نظر حفاظت اطلاعات سپاهه که مسئولش رهبر تعیین میکنه به پیشنهاد فرمانده سپاه و گزارش میده حفاظت اطلاعات مستقیم به رهبر. من فقط به محض یادآوری عرض کردم. بفرمایید، خواهش میکنم، بقیه رو بفرمایید. دقیقا خدمت شما از کنم که یک زندان دیگه هم سپاه داره، گرچه حالا به طور اصطلاح میشه گفتش که این زندان چرا خاموش داره حرکت میکنه، اما زندانی هم هست که این زندان هم به نوعی میشود گفتش که دارای شناسنامه هست. ما شاهد هستیم که سپاه پاسداران مسئولیت حراست از و تامین امنیت پروازهای کشور رو داره و اینها اومدن در کنار پاویون دولت در فرودگاه مهرآباد یک بازداشتگاهی زدن که این بازداشتگاه برای سپاه حفاظت هست. حالا نمیخوام بگم که این قانونیه یا قانونی نیست، ولی خب بنابر مأموریت ذاتی که به سپاه وجود داره این کار توجیه پذیره. اما ما در سال 68 هم شاهد بودیم که در حتی در این بازداشتگاه هم که تعداد بازداشتگاه بسیار کوچیکی هم هست، ظرفیت و استعداد
پذیرش این بازداشتگاه 50 سالن انفرادی هست با 2 سالن عمومی. در اینجا هم زندانیان سیاسی رو اون ورده بودن در فرودگاه مهرآباد. بله در فرودگاه مهرآباد. بله بعد از این زندان هایی که به طور تام و تمام در اختیار سپاه پاسداران هستن، دوستان که یک مختصری اطلاعات راجع به وضعیت سازماندهی و نظامی کشور بدونن، میدونن که وزارت دفاع خب به عنوان یک وزارتخانه که زیر نظر دولت کار میکنه، یک مجموعه متشکل پرسنلش متشکل از نیروهای نظامی، یعنی شما در وزارت دفاع هم ارتشی میبینی، هم سپاهی میبینی، هم نیروی انتظامی میبینی و هم از بقیه سازمان‌های نظامی کشور در اونجا فعالیت می‌بینی. اما حالا دیگه مثل باقی جاهای مملکت، امروز در وزارت دفاع بیش از 80% اگر خیلی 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 بخوایم دیگه بدبینانه به این قضیه نگاه بکنیم، 80%ش از پرسنل سپاه پاسداران هستن. معمولا هم تا به امروز وزیر دفاع از بین نیروهای سپاه پاسداران انتخاب شده، نه از بین افراد مثلا ارتش یا حتی پرسنل خود وزارتی. وزارت دفاع یک حفاظت اطلاعاتی داره که اون هم مثل همون داستان سپاه پاسداران زیر نظر رهبر هست و رهبر انتخابش میکنه. خب ناکنید در اغلب پادگان‌های نظامی ما زندان‌های انتظامی رو داریم. سرباز فراری می‌گیرن، بازداشت می‌کنن، سرباز تخلفی می‌کنه. این یک بازداشتگاه انضباطیه که این بازداشتگاه‌های انضباطی رده‌های نظامی مثل ارتش و یا سپاه این زیر نظر دژبان اون پادگان فعالیت می‌کنه. مثلا سپاه دژبان کل سپاه پاسداران داره و ارتش هم دژبان مرکز داره. در اما به نوعی هم حالا باز میشه گفتش که این زندان ها برابر اساسنامه نظامی و دستور عمل های نظامی حالت قانونی و یا شبه قانونی دارن، اما ما میبینیم که سپاه پاسداران اومده در دست کم طبق آمار موجودی که حالا ما داریم، افرادی که در اونجا هستن در 2 از این پادگان های نظامی که زیر نظر حفاظت اطلاعات ارتش و وزارت دفاع کار میکنن اونجا حضور پیدا کرده و زندانیان رو برده. اولیش هست در پادگان جی که در سیمتری جی تهران هست. این پادگان زیر نظر خدمت شما هست کنم وزارت دفاع و بخشی از اون زیر نظر نیروی زمینی ارتش جمهوری اسلامی است که اینها اومدن با توجه به اون ارتباطاتی که در حفاظت اطلاعات ارتش و وزارت دفاع دارن در بازداشتگاه پادگان جی زندانیان خودشون رو آوردن. معروف‌ترین زندانی که همین الان هم در پادگان جی هست آقای شهرام امیری است، همون قهرمان ملی که دست تاجگل انداختن گردنش و طبق گواهی خانواده‌هاشون در ماه‌های گذشته اعلام کردن که 2 به پادگان جی رفتن برای ملاقات با شهرام امیری. شهرام امیری که به عنوان کارشناس هسته‌ای آمده بود آمریکا، بعد گفتن که آمریکا پناهنده شده، قهرمان ملی شد، دست گل انداختن. بله و دولت آمریکا رسما اعلام کرد که این مثلا هیچ تقاضای پناهندگی نکرده، با ما هیچ ارتباطی نداشته و بعد به قول شما قهرمان ملی شد، برگشت ایران، دست گل انداختن گردنش تو فرودگاه و بعد به عنوان متهم به جاسوسی گرفتن انداختن زندان. خیلیای دیگه ای که این کارو کرده بودن باهاشون یا اینا کرده بودن. بله بفرمایید. بله زندان بعدی که معروف است به زندان شکاری که اولین کسی که از وجود این زندان حالا به شخص خود بنده اون موقع ها الان دیگه خیلی از افراد ازش خبر دادن، جناب آقای مهندس تبرزدی بود که من دیدمش، من گفت من یه جای زندان بودم همش صدای هواپیما می اومد و هر لحظه احساس میکنم هواپیما رو سقف ماشین رو سقف سلولم میشینه. من خیلی تعجب کردم تو اون ایام، ما فکر میکنیم خب سپاه رفته یه بازداشتگاهی نزدیک اونجا ساخته، بعدها معلوم شد که این بازداشتگاه که الان دیگه معروفه به بازداشتگاه شکاری واقع در پایگاه 1 شکاری است در نزدیکی ترمینال خدمت شما عرض بکنم که ساها که برای بازداشتگاه در اصل برای متعلق به نیرو هوایی ارتش جمهوری اسلامیه، ولی سپاه در اونجا زندانیان خودشو میبره که حالا معروف ترینش هم که گفتیم میدونم میشه گفت آقای تبرزدی هم هست. حتی خب ماشاءالله آقای تبرزدی در اغلب زندانهای تهران زندانی بوده. بازداشتگاه دیگه ای هست که در نزدیک خیابون سئول هست، به این بازداشتگاه میگن مجتمع شهید عقبایی، در دل خونه سازمانیای نیرو انتظامی در
شمال پادگان در شمال قرارگاه سارالله تهران هست. فلسفه تشکیل این بازداشتگاه دقیقا مثل همون فلسفه تشکیل بازداشتگاه کهریزک بود که آقای احمدی مقدم از وجود این بازداشتگاه پرده برداشت و اومد گفت ما قرار نبوده که در کهریزک و در زندان عقبایی به کسی خوش بگذره. اینو برای برخورد با اراذل اوباش و متهمین مواد مخدر برپا کرده بودن، دقیقا مثل فوتوکپی همون بازداشتگاه کهریزک. ولی و اینقدر وضعیت این زندان و بازداشتگاه عقبایی بد هست، یا همون بازداشتگاه سئول، که خیلی از کسانی که زندانی بودن و خیلی از فعالین حقوق بشر در داخل کشور از این زندان به عنوان زندان ابوغره‌ای به تهران یاد میکنن، که این بازداشتگاه بازداشتگاه مشترکیه بین حفاظت اطلاعات سپاه پاسداران و حفاظت اطلاعات نیروی انتظامی. آخرین بازداشتگاهی که میشود گفتش که بازداشتگاه و یا زندان نوبه‌ای بوده در سال 68، وضعیت انقدر بغرنج بود که اینها با، یعنی من بعضی موقع راجع به حوادث سال 68 که مثلا میشینم تحقیق میکنم، مصاحبه میکنم با خیلی از دوستان، افرادی که حالا منم میشناختم، مثلا میگن فلانی رو میشناسی، فلانی مثلا سال 88 بازجو بوده، کسی که اصلا ما میدونیم، من حداقل میدونم که اصلا نه ربطی به سیستم بازجو داشت. معذرت میخوام، سال 68 میگین؟ سال 88 88. بله بله. اگه گفتم 68 اشتباه گفتم. بله نکنید، در سال 88 اینقدر وضع بغرنج شده بود که اینا هم بازجو کم آورده بودن و هم بازداشتگاه کم آورده بودن. یکی از بازداشتگاهایی رو که خیلی سریع علمش کردن و عملیاتیش کردن و فعالیت کردن و بعد از سال 88 چند سال بعد همین بازداشتگاه تعطیل شد، بازداشتگاهی بود، شاید هم میشه گفت بازداشتگاهی هست هنوزم، به نام نبوت، که این بازداشتگاه در یک مجتمع تجاری در خیابون سهروردی بود که متعلق بود به سپاه پاسداران، یعنی مالکیت اون مرکز خرید متعلق بود به بنیاد تعاون سپاه و سپاه پاسداران، و اینا داشتن میساختن و وسط کار یه کمبود بازداشتگاه آوردن، تغییر کاربری دادن، مجتمع تجاری تبدیل به زندان کردن، که از این زندان نبوت به عنوان زندان مشترک بین سپاه پاسداران و خدمت شما عرض بکنم که وزارت اطلاعات نام برده میشه. تمامی این ده، فکر میکنم شد 11 تا 10 تا بازداشتگاهی که من خدمتتون گفتم، به جرأت میتونیم بگیم که قطره دست کم از بازداشتگاه های بیشماری که سپاه پاسداران داشته. ببینید آقای ابراهیمی، نمیتونیم بگیم که، ببینید آقای ابراهیمی، مثلا در پیوند با همین بازداشتگاه آخری نبوت که شما فرمودین که محصول در واقع سیاست سرکوب اعتراضات خیابانی سال 88 و برای جا پیدا کردن مثلا اینکه بازداشتگاه سال 88 همینجوری گروه گروه بریزن تو چاله، یکیش این بازداشتگاه نبوت بود سال 88 که فرمودین شاید هم هنوز وجود داشته باشه. بعضی از کاربرای فیسبوک صفحه آخر یه جاهای دیگر رو نوشتن، در شهرستان هم نوشتن، که مثلا نوشتن تعمیرگاه تعمیر و تعویض روغن در جاده فرودگاه شیراز در طبقه بالای آن سلول انفرادی و یکی از شکنجهگاه های حکومت، شماره 22 القدیر بالای اتوبان بابایی نرسیده به شهرک انصار. آیا اینا، یا مثلا خانه شماره 20 خیابان امیری نرسیده به دانشگاه علم و صنعت روبروی انبار توانیر، اینا شایعه است یا اینکه واقعا درسته؟ نکنید وضعیت به قول خیلی معروف میشه گفت آلاخون والاخونیه، نمیشه گفتش که شایعه است، نمیشه هم گفتش که صحت داره، اما دست کم از این مواردی که شما گفتی، از جمله اون تعمیرگاه، از جمله بازداشتگاه القدیر و شماره دو، اینها من خودم هم شنیدم. در سال 88 و حوادث بعد از سال 88 ما شاهد یک اتفاقات عجیب و غریب بودیم که مثلا من دو مدل دیگه شون میتونم براتون مثال بزنم. در پشت مهدیه تهران خدمت شما یک حسینیه‌ای بود که برای خانواده یکی از خانواده‌های شهدای لشکر 27 بود که اینها اومدن این خونه رو تبدیل به حسینیه کردن، وقفش کردن و تحویل هیئت رزمندگان اسلام دادنش، و اینجا مداهی بود، هر از گاهی جلسات زیارت عاشورا بود و اینا. در اون سال، در اون اتفاقات حوادث، این حسینیه رو هم تبدیل خدمت کردن به بازداشتگاه
و افراد و ساکنین محله علنا می‌دیدن که اینجا تبدیل به بازداشتگاه شده. از این واضح‌تر و علنی‌تر مسجدی که در داخل شهرک شهید محلاتی است که مجموعه خونه‌های سازمانی خدمت شما عرض کنم سپاه پاسداران است، مسجد که دیگه اصلا مأموریت و وظیفه‌اش معلومه چیه، محل نماز و ایناست، اینها اومدن کل مسجد، نه فقط بخشی از مسجد، سالن زنونه مسجد و سالن مردونه مسجد تبدیل به زندان که و بازداشتگاه کرده بودن و به نحوی انقدر اونجا زندانی ریخته بودن که برای خدمت شما عرض کنم ایام برای یک ماه اصلا نماز جماعت در اون مسجد برگزار نبود. حالا خیلی از ساکنین مؤمن اون شهرک هم شاکی شده بودن که این اتفاق افتاده بود، نماز جماعت ملت گرفته. به طور مشخص میتونم به شما بگم آذر سال 89 مسجد آدرسش کجا بود گفتین؟ داخل شهرک شهید محلاتی، بالاتر از مینی سیتی. آقای ابراهیمی بیاید یه دقیقه بیشتر وقت نداریم، حالا بازداشتگاه رو تا اونجایی که به هر حال فرصت اجازه میداد شما فرمودین، اداره کننده های این بازداشتگاه و بازجوها رو اگر که در خاطرتون هست، مثلا به ویژه خواهش می‌کنم این یکی دوتا رو بفرمایید، مسئول حفاظت اطلاعات سپاه کیه و بریم جلو. خواهش می‌کنم. ما کنید این که حالا به طور مشخص بگیم مثلا رئیس بازداشتگاه بهشت کیه یا مثلا خدمت شما رئیس بازداشتگاه 66 کیه 59 کیه، این نمیتونیم به طور قطع و یقین بگیم که کیه، اما به طور مشخص این زندان ها و بخش اعظمی از اینها که از در حفاظت اطلاعات سپاه پاسداران بودن به طور مشخص از زمان فرماندهی خدمت شما عرض کنم مرتضی رضایی شروع شد و اینها قبض و بسط پیدا کرد تا زمان فرماندهی خدمت شما عرض کنم طائب و در مقطعی هم حالا حجت الاسلام رمضانی در حفاظت اطلاعات بودن. اینها به نوعی من از آقای مرتضی رضایی و حسین طائب و خدمت شما عرض کنم رمضانی میشود گفت به عنوان بنیانگذاران اصلی ساخت و ساز و مدیریت زندان‌های سپاه پاسداران از اینها یاد کرد. اگر بخوایم خیلی قبل‌تر بریم برگردیم به همون داستان برخورد با حزب توده اینا، خب میتونیم به حسین شریعت مادری هم اشاره کنیم که مسئول تیم بازجویی و بازپرسی اونها رو به کار داشته. اما من یک مسئله رو و انقدر این داستان‌های بازجویی‌ها و بازداشتگاه علنی شده که ما در چند ماه گذشته شاهد بودیم که فرمانده کل سپاه پاسداران آقای جعفری علناً حکم داد برای خدمت شما عرض کنم آقای عبدالله زیغمی، همون فردی که به اسم سردار مشفق هست، بله، و علناً و به صورت دیگه رسمی، یعنی مهر تاییدی زد بر همه شایعاتی که همچین نهاد و یگانی در سپاه پاسداران هست، ایشون رو به عنوان معاونت عملیات روانی معاونت فرماندهی اطلاعات سپاه برگزار کرد که بخشی از کار پالایش زندانی‌ها به قول خودشون یا به طور دقیق‌تر و واضح‌تر بازجویی و پروژه توابسازی زندانی‌ها رو در این زندان‌های سپاه پاسداران همین آقای مشفق یا آقای زیغمی بله. انجام میده. اما نمی‌رسیم دیگه آقای ابراهیمی، وقتمون پایان است. یک دنیا ازتون ممنون. ما باز در این باره صحبت خواهیم کرد. خواهش می‌کنم زنده باشید. بسیار کوتاه هست وقت و در فرصت های بعدی. یک دنیا ازتون ممنون. شبتون بخیر در برلین. زنده باشین. تشکر. خدا حافظ. خب بریم پرده آخر رو ببینیم فوری. هوای بهشت طبیعیه که مطبوع‌ترین و معتدل‌ترین هواست، میوه‌هاش و سایه‌هاش هم که دائمه، اکله‌ها دائم و ظل‌ها، یه همچین خصوصیاتی تو بهشتی که برای اینها هست داره. و فروش مرفوعه، همسران ارزشمند و گرانقدر، چه همسران گرانقدری که اینجا گفته حورالعین هستش، چه همون همسرانی که تو دنیا داشتن، ولی ارزشمند و گرانقدر از هر جهت، ارزشمند هم از جهت جمال، هم از جهت کمالاتشون، هوششون، فکرشون.
انا انشأناهن انشاء، ما انگار یه آفرینش دیگری به این همسران اونجا میدیم، اصلا انگار یه جور دیگه خلق شدن همسران بهشتیا. شب و روزگار خوب.